سلام سلام به شما عزیزان، هر کجا که هستید، در کجای ایران و جهان، و در این ساعت با ما هستید، تماشاگر تفسیر خبر از واشنگتن همراه شما خواهیم بود در ساعت پیش رو. آنچه که در ایران می‌گذرد و نیز در عرصه منطقه‌ای و بین المللی، آنچه رو که مربوط به ایران و مردم ایران می شود مورد بررسی قرار خواهیم داد. چرا حکومت فقیه در ایران همچنان به اعدام شهروندان ایرانی ادامه می دهد؟ سیاست هایی که از 23 بهمن ماه 1357 آغاز شد در ارتباط با سرکوب های ولایت مدارانه همچنان ادامه دارد. حکم اعدام 3 جوان ایرانی در پی اعدام های بیشمار و کشتارهای بیشمار آبان ماه، چه هدفی را حکومت جمهوری اسلامی دنبال می کند؟ و آن سوتر در عرصه توافق پنهانی میان حکومت فقیه و چین، مسئولان جمهوری اسلامی میگویند این توافق در مسیر همکاری های اقتصادی دو جانبه است. این در حالی است که آمریکا به عنوان بزرگترین قدرت اقتصادی جهان دارای مشکلات فراوانی با چین شده است و چین را متهم به کلاهبرداری در روابط اقتصادی با خود ساخته است. با من و شما هستند برای نخستین بار در تفسیر خبر خانم مهناز شیرالی، پژوهشگر جامعه شناس سیاسی از پاریس، و در بلژیک بروکسل آقای دکتر سعید بشیرتاش، پزشک و تحلیلگر سیاسی، همراه شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. همونطور که اشاره کردم، برای نخستین بار هست که سرکار خانم مهناز شیرالی در تفسیر خبر میهمان من و شما عزیزان در سراسر ایران و جهان هستند. استاد دانشگاه، جامعه شناس سیاسی، پژوهشگر دارای مطالب بسیار در عرصه جامعه شناسی سیاسی و مربوط به ایران. خوشحالیم که دعوت ما رو پذیرفتن، با ما هستند در این برنامه. سلام به شما، خوش آمدید خانم شیرالی گرامی. سلام بر شما. و آقای سعید بشیرتاش، همونطور که اون پیشتر عنوان کردن، تنها عنوان دکترا برای پزشکان به کار میبریم، دندان پزشکی حاضق و تحلیلگر سیاسی، برای شما چهره کاملا آشنا. فقط این نکته رو بگم که مدتی هست که با برنامه چالش بیشتر با شما عزیزان هستم، برنامه بسیار بسیار دیدنی چالش که مدت کوتاهی هست، یک شنبه ها از شبکه تلویزیونی ایران فردا پخش میشه، که امیدوارم شما موفق به دیدن این برنامه بشید، برنامه چالش رو. سلام به شما آقای بشیرتاش، بروکسل. سلام آقای شالنگی عزیز و همینطور همه کسانی که با ما هستن در این برنامه، و همینطور سلام به خانم شیرالی عزیز. خانم شیرالی گرامی، پرسش این هست که این سیاست ها همچنان ادامه داره، به گیر و به بند ها آقای منوچهر بختیاری رو در فرودگاه کیش عملا ربودن و بازداشت کردن، و اعدام 3 جوان ایرانی حکمش صادر شده، امیر حسین مرادی، سعید تمجیدی، محمد رجبی. چرا هر حکومتی بعد از هر حکومت انقلابی بعد از یک مدتی یک روال دیگه ای رو بگیر و به بندهای سالهای اولیه تموم میشه و روال دیگه ای رو ادامه میده؟ این حکومت قضیهش چیه؟ و با صدای بلند سخنگوی قوه قضاییه میاد میگه رو در روشن نداریم، اعدام میکنیم. خب الان در واقع میتونیم بگیم که جمهوری اسلامی، این اصطلاحی هست میگن در علم سیاست، میگن رادیکالیزه شده، یعنی کاملا رابطهش رو با مردم قطع کرده و داره حکومتی میکنه که هیچ نوع ارتباطی با مردم نداره و مجبوره که بکشه. وقتی که حکومت ها، قدرت ها دیگه رابطه ای با مردم ندارن، هیچ گونه جایگاه اجتماعی ندارن و خودشون هم اینو میدونن، کشتن و بگیر و ببند و اینها میشه تنها سیاست اجتماعی که میتونن به کار ببرن برای اینکه بقای خودشون رو بخرن.
واقعیتش اینه که اوایل زمانی که تازه جمهوری اسلامی مستقر شده بود شروع کرد با کشتن مخالفینش، مخالفین رو اول از بین برد، به ترتیب گروه های مختلف، اول از گروه های مجاهدین شروع کرد، بعد سلطنت طلب ها، بعد هر مخالفی رو که باهاش کمترین فاصله ای داشت از بین برد. ولی اون چیزی که الان فرق میکنه به نسبت 40 سال گذشته در اینه که از آبان ماه یک اتفاق خیلی مهم در جمهوری اسلامی افتاد، یک اتفاق خیلی مهم در ایران افتاد. آبان ماه مردمی که در خیابان آمدن مردم گروه های مخالف نبودن، گروه های مخالفی نبودن که مردم رو به بیرون آمدن تشویق کردن، مردم خودشون آمدن بیرون، توده های فقیر اجتماع بودن که آمدن بیرون و جمهوری اسلامی به روی اینها آتش کشید و 1500 نفر از مردم عادی رو کشت، دیگه از مخالفینش نکشت، دیگه از گروه هایی که منسجم بودن نکشت، از فقیرترین قشر جامعه کشت. و این خیلی اتفاق مهمیه از نظر علوم سیاسی، به خاطر اینکه این ثابت میکنه که جمهوری اسلامی دیگه هیچ رابطه‌ای با مردم نداره و چون رابطه‌ای نداره الان دیگه کشتار مردم عادی شده روال کار جمهوری اسلامی. ببینید من تاکید میکنم این که فکر نکنید من میخوام توجیه کنم بگم کشتن مثلا فرض بگیرید مخالفین مجازه، ولی کشتن غیر مخالفین مجاز نیست، حتی یک نفر هم جنایته، اصلا فرقی نمیکنه، ولی معنای سمبولیک اون تغییر میکنه. زمانی که یک حکومتی مخالفش رو میکشه یک چیزه، زمانی که مردم عادی رو میکشه چیز دیگری است. جمهوری اسلامی به اون مقطع رسیده که مردم عادی رو داره میکشه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه بتونه بقای خودش رو تضمین کنه و بر جای خودش بمونه. به این دلیله که من میگم از ماه آبان به این طرف ما وارد یک مرحله بسیار مهم از جنایت و اختناق شدیم، که یعنی کشتار شده این سیاست رسمی جمهوری اسلامی. آقای بشیر نظر و تفسیر شما رو، جمهوری اسلامی همه روابطش با مردم قطع شده و کشتار شده سیاست رسمی جمهوری اسلامی، اونچه که خانم بله. البته که جمهوری اسلامی از همون 41 سال پیش، از همون فردای پیروزی انقلاب در 23 بهمن کشتار رو شروع کرد تحت نام اعدام‌های انقلابی، دادگاه‌هایی که در چند دقیقه برگزار می‌شد بدون داشتن وکیل مدافع. بدونید که حتی تو دادگاه اولی ما بدونیم متهمان چی گفتن، چند دقیقه طول کشید و بعدش هم در همان زیرزمین جایی که خمینی زندگی میکرد محاکمه شدند و در همان پشت بامی که خمینی برحال در اون مدرسه زندگی میکرد اونها رو رفتن بلافاصله اعدام کردن. جمهوری اسلامی این گونه آغاز کرد و در طی این 41 ساله برای دست به کشتارهای بسیار بزرگی زده، در مقاطع مختلف خشونت رو تشدید کرده و حتی اعدام‌های و غیر سیاسی هم اگر ما بخوایم در نظر بگیریم، جمهوری اسلامی کشور اول هست در اعدام نسبت به جمعیت. اگر جمعیت رو حساب نکنیم طبیعتاً بعد از چین کشور دوم هست، ولی نسبت به جمعیت یه چیزی حدود 15 برابر کشور چین هم اعدام داره. طبیعتا جمهوری اسلامی همونجوری که خانم شیرالی گفتن و خود شما هم اشاره کردید، در این 41 ساله پایگاه اجتماعی خودش رو با سرعت زیادی از دست داده. جمهوری اسلامی به هیچ وجه جانمالی کشورداری از ابتدا نداشت، اما کشوری رو تحویل گرفت ثروتمند، کشوری رو تحویل گرفت که هنوز که هنوزه به هر حال از نظر منابع زیرزمینی جزو غنی ترین کشورهای جهانه. موقعی که کشور رو تحویل گرفت یک ذخیره ارزی بسیار بزرگی داشت و ایران درآمد سرانه مردمش 16 بود در جهان. خب الان وضعیت به جایی رسیده که درآمد سرانه مردم ایران به زیر 80 دلار در حقوق دست ببخشید حداقل دستمزد ایران به زیر 80 دلار در ماه رسیده، در حالی که بنگلادش 96 دلاره. جمهوری اسلامی قادر به حل مشکلات نیست، مردم ایران هم متوجه شدن نه تنها مردم ایران که بلکه بخشی از
اونهایی که در بدنی حکومت کار میکنن، در سطوح پایینی یا حتی میانی کار میکنن، متوجه شدن که حکومت آخوندی حکومتی نیست که بتونه مشکلات مردم ایران رو حل بکنه و روز به روز برحال وضعیت بدتر میشه. برای همین اعتراضات گسترده‌ای که در صورت گرفت، ما از دی 96 واقعا صفحه تاریخ ورق خورد، وارد یک فاز جدیدی شدیم و آبان 98 این برحال تغییر ورق رو تایید کرد و واقعا ما در همچنان که الان هم میخوان متهمان آبان رو بکشن، نشون میده که اون قیام آبان همچنان زنده است و اینها این اعدام ها رو میخوان انجام بدن. این اعدام 3 نفر و 8 نفر دیگه که در اصفهان محکوم شدن به اعدام، برای اینکه مردم رو بترسانند که دیگه مانند آبان اعتراض نکنند و قیام نکنند. ولی اعتراضات گسترده‌ای که نسبت به این اعدام ها در شبکه‌های اجتماعی انجام شد، کار رو برای جمهوری اسلامی بسیار دشوار کرده. یعنی جمهوری اسلامی دیگه حتی ابزار اعدامش هم که یک زمانی برای ارعاب مردم بود، اون هم الان دیگه خیلی خوب کار نمیکنه و مردم دیدید که بیش از 5 میلیون نفر توییت زدن در مخالفت با این اعدام و به شکلی چنان بهای اعدام رو برای این زندانیان برای جمهوری اسلامی بالا بردن که خود جمهوری اسلامی هم الان در ادامه این اعدام ها شاید نه تنها نتونه مردم ایران رو مرحوم بکنه، بلکه اتفاقا مردم ایران رو خشمگین خواهد کرد و ادامه این اعدام ها میتونه واقعا دامن جمهوری اسلامی رو بگیره و تبدیل به یک اعتراضات دوباره رو ایجاد بکنه که خود جمهوری اسلامی رو به هر حال ممکنه در خطر سقوط حتی انجام قرار بده. خانم شیرالی، ریشه این خشونت در کجاست؟ این خشونتی که 41 ساله داره در کوچه و خیابون، در زندان‌های جمهوری اسلامی، در خانه‌های مردم اعمال میشه، در جغرافیای ایران در کجاست؟ در ناتوانی جمهوری اسلامی است برای حل مشکلاتی که خودش به وجود آورده، در ریشه‌های دینی و مذهبی خاص خودش هست، در چه هست؟ در کل جامعه ایران هست، کجاست؟ بله، خیلی سوال خوبی کردین. مسئله اینه که بعد یه خورده برگردیم به عقب. جمهوری اسلامی ثمره انقلابی بود که توسط بخش عظیم این انقلاب وارد شیعه شد، به دست خمینی گرفته شد و خمینی تونستش که این انقلاب رو به ثمر برسونه. این یک واقعیتیه. ولی اون اسلامی که به خمینی اجازه داد که مملکت رو به هم بریزه و بیاد به حکومت برسه، هیچ ابزاری در دست خمینی و حکومتش قرار نداد که بخواد برای مملکت مدرن شده حکومت کنه. هر نظری که یک عده در مورد زمان شاه داشته باشند، نمیتونن یک واقعیتی رو نفی بکنن و اون این که ایران در طی 50 سال حکومت 2 شاه پهلوی شدیداً مدرن شد. زیرساختهای سیاسی و اجتماعی ایران مدرن شدن. قانون اساسی، قوانین جزایی، قوانین کار، دادگاه های کشور، سیستم قضایی، سیستم آموزشی، سیستم فرهنگی مدرن شد. و این حالا چرا این حکومت نتونست ادامه بده، چرا سلطنت پهلوی نتونست ادامه بده، این یک بحث وسیعیه که وقت میخواد، من اینجا نمیتونم واردش بشم. ولی زمانی که خمینی حکومت رو به دست آورد و این گله آخوندها اومدن و مملکت ما حاکم شدن، اینها تونستن حکومت رو به دست بیارن، ولی مذهبشون، دینشون، اسلامشون، اون اسلام سیاسی که یه عده بهش میگن ولی من اسمشو میذارم اسلام ایدئولوژیکشون، هیچ چیزی به اینها نمیداد، هیچ ابزاری در دست اینها نگذاشت که اینها بتونن مملکت مدرن شده ای مثل ایران رو بخوان هدایت بکنن. کاملا از سیستم سیاسی جدید ایران غافل بودن و ناتوان. در نتیجه تنها کاری که میتونستن بکنن اینه که با سرکوب بر جا بمونن و این کار رو کردن و اصلا از سرکوب ملت، از تخریب ساختارهای سیاسی مملکت، ساختارهای فرهنگی و آموزشی مملکت اصلا دریغ نکردن. 41 ساله که مملکت رو به یک خرابه کامل تبدیل کردن
چرا؟ چون اصلا کار دیگه ای بلد نبودن، جور دیگری نمیتونستن حکومت کنن. و اگر میبینیم امروز به این شدت دارن سرکوب میکنن، برای اینکه اصلا کار دیگه ای ازشون بر نمیاد. کافیه که سرکوب نکنن، اصلا که فردایی براشون وجود نداره. و مملکت رو کاملا با استبداد نگه داشتن و مردم ایران به شدت الان استبداد زده شدن، از اینها میترسن، وحشت دارن. ولی سوال من اینه که سوال من از آقایون حکومتی اینجاست، تا کی میخواین مردم رو بکشید و تا کی میخواین با کشتار بر جا باقی بمونید؟ پاسخ این پرسش رو قطعا نخواهم داد به طور مستقیم، اما در زمینه‌های دیگه ویژن نامدار زنگنه ازش پرسیده شد که تا کی این قیمت بنزین رو گرون خواهید کرد، هی بالا خواهید بود؟ گفت تا زمانی که مردم تحمل کنن. آقای دکتر بشیرتاش، آیا در همین مورد پرسش خانم شیرالی هم سیاست‌های اینها در همین زمینه هم این هست؟ یعنی تا زمانی که مردم تحمل میکنن، ساکت میمونن، بیتفاوت میمونن در مورد ادامه ها که بعضا نموندن، ادامه خواهد یافت. همونطور که ایشون اشاره کردن خانم شیرالی، این حکومت فقط تنها داره با ابزار سرکوب حکومت میکنه یا پایگاهی هم در باید میونه بخشی از مردم داره و علت هایی دید. ببین، پایگاهش رو واقعا از دست داده، بسیار بسیار کوچک شده. یعنی حتی خود آمار وزارت کشورشون مثلا در مورد اعتراضات آبان یا دیگر مسائل، موقعی که بعضی نظرسنجی ها رو میده بیرون، خودشون موقعی که اعلام میکنن که مثلا در کل ایران 72% همدل بودن با اعتراضات آبان، یا در مثلا مسائل فرهنگی موقعی که اعلام میکنن کشور ایران نهمین کشور از در زمینه مصرف مشروبات الکلی، اینها نشون میده که نه از لحاظ فرهنگی تونستن اینها اون چیزی که به اصطلاح فرهنگی، نه از نظر اون سبک زندگی که میخواستن تونستن مردم ایران رو برحال بهش تحمیل کنن اون سبک زندگی که میخوان، و نه از لحاظ اقتصادی به هیچ وجه تونستن پاسخ بدن. اتفاقا چون اینها موقع که نگاه کنید الان دلار بالای 23,000 تومان هم رفت دیروز، اینها توانایی اداری کشور رو ندارن. موقعی که دلار بیش از 3300 برابر شده در این 41 سال، مردم ایران دیگه تحمل ادامه این وضعیت رو ندارن. برای همین شما در کمتر جای دنیا میبینید که هر یک سال یا دو سال یک بار مردم بریزن تو خیابون. دو سال پیش یا چند ماه پیش که بزرگترین کشتار تاریخ خیابانی تاریخ ایران انجام شد، بیش از 1500 نفر رو در از تظاهر کننده ها رو در خیابان ها اینها کشتار کردند. واقعیت این است که مردم تحملشان به نظر من تمام شده و هرچه بیشتر زمان میگذره احتمال امکان این که جمهوری اسلامی بتونه بر همون سیاست ارعاب و کشتار گذشتش بتونه تکیه بکنه دشوارتر میشه. طبیعتا همونجوری که گفتید تمام دیکتاتورها بر روی جو سرکوب و وحشت هست که میتونن تکیه بکنن، چرا که یک ملت تواناییش، نیروش فوق‌العاده زیاده. یعنی اراده ملی میتونه هر دیکتاتوری رو از پا بیاندازه. موضوع اینه که مردم ایران باید واقف بشن به این تواناییشون و زمانی که واقف شدن و ترسی نداشته باشن، که این ترس هرچی بیشتر داره کمتر میشه، اون موقع است که جمهوری اسلامی مانند یک کاخ کاغذی فرو میریزه. البته که کلمه کاخ هم زیاد به اینها سازگار نیست، کلمه دیگه باید به کار برد. خوب اشاره کردن. بله، من این خبر رو هم بدم برای برخی بینندگان که در جریان نیستن. عملا ایران الان تنها کشوریه که این تظاهرات اسلامی درش اجرا میشه. در سودان هم برداشته شد این تظاهرات، شلاق زدن رو برداشتن، حکم ارتداد که حکمش اعدام بود لغو شد که حدود 30 سال در اونجا اجرا میشد، و همینطور خرید و فروش و مصرف مشروبات الکلی. در زادگاه اسلام عربستان سعودی هم حکم شلاق زدن برداشته شد. خانم شیرالی، آیا در جامعه شناسی میشه پیش بینی کرد یا برآورد کرد که حد تحمل یک جامعه تا کجاست؟ آقای بشیرتاش اشاره کرد که تحمل مردم تموم شده، حتی مسئولان جمهوری اسلامی هم چشم‌انداز رو
به تعبیر خودشون یه شورش گرسنگان تعبیر میکنن و تعریف میکنن. میشه جامعه ایرانی رو در کجای این مسیر ارزیابی کرد در حال حاضر؟ ببینید، حرکت های اجتماعی، انقلابات، شورش ها یکی از غیر قابل پیش بینی ترین مسائل اجتماعی سیاسی دنیا هستند. شاید خیلی چیزها رو بشه پیش بینی کرد، ولی هرگز هرگز نمیشه انقلابات رو پیش بینی کرد. یه سری انقلابات رو مثلا میشه انتظارش رو داشت زمانی که جوی آزاد، مردم میتونن صحبتی بکنن، اظهار نظری بکنن، ولی در شرایط کشوری مثل ایران واقعا پیش بینی نه فقط برای شورش‌های اجتماعی خیلی مشکله، اصلا پیش بینی همه چیز مشکله. یعنی واقعا تنها چیزی که میشه آدم بگه که روز به روز بدتر خواهد شد که بهتر نخواهد شد، این یه واقعیت خیلی بدیهیه. غیر از این، آیا مردم چه زمانی میتونن بیرون بیان؟ اصلا میتونن بیان بیرون؟ آیا وحشتی که اینها ایجاد کردن تا چند سال میتونه طول بکشه؟ نه من، بلکه هیچ کس نمیتونه جواب شما رو بده. یه سری پیشبینی هایی هست، مثلا کسی مثل الکسیس دو توکویل میگه که انقلابات زمانی به وجود میاد که فاصله بین فقرا و اغنیا کم بشه، برخلاف اون چی که ما فکر میکنیم که هرچی مردم فقیرتر بشن سریعتر میریزن بیرون. میگه نه، زمانی که مردم خیلی فقیر هستن تنها نگرانیشون اینه که شکمشون رو سیر کنن، ولی زمانی که فاصله اغنیا و فقرا کم میشه، انسانهای فقیر میتونن زندگی معمولیشون رو با راحتی انجام بدن، تازه اون موقع شروع میکنن از خودشون پرسیدن چرا ما مثل بقیه نباید زندگی کنیم، چرا ما نباید اون شخصیت اجتماعی پولدارها رو داشته باشیم، و اون وقته که جامعه به هم میریزه. و شاید میشه به نوعی این تصور تاکویل رو به زمان انقلاب 57 مثلا انتقال داد، برای که واقعا وضع اقتصادی خوب شده بود، واقعا مردم وضعشون خب یقینا یک بخشی از اجتماع مثلا فرض بگید در روستاها اونقدر از این پیشرفت اقتصادی بهره نبرده بودن، ولی کل جامعه در مجموع عیان‌تر شده بود به نسبت اون چیزی که قبل از زمان پهلوی بود، به نسبت زمان قاجار. ولی آیا امروز با فقیر شدن متوالی و مکر و به شدید مردم ایران، آیا ما میتونیم منتظر یک انقلاب باشیم؟ خیلی جواب سختیه. من قادر نیستم جواب بدم. همونطور که شرکین چشمانداز، بله بسیار مشکله، اما تحمل، ملت‌ها در طول تاریخ های نشون نمیدن که یک سقف تحملی دارن. خیلی از قبایل مثلا عرب رو میگن میتونید اینا نونشون ازشون بگیری ولی تحقیرشون نکنید. سقف تحمل ملت ها مربوط میشه به همین موضوعی که شما اشاره کردید، نیست؟ والا توی علم جامعه شناسی سقف تحملی برای هیچ کشوری، برای هیچ ملت تعریف نشده، ولی لورای خودمون یه مثلی دارن، میگن که عربا رو باید شکمشون رو سیر نگه داشت که صداشون در نیاد، ایرانی ها رو باید شکمشون رو گشنه نگه داشت که صداشون در نیاد. البته این اصلا جواب علمی نبود که من خدمتتون دادم. بله، فقط اشاره کردن خانم شیرعلی گرامی که ایشون هم بختیاری هستن. بله، خوشحال است و مثل همه ایرانیان عزیز دلبسته ایران و آبادی ایران و سرفرازی مردم ایران. آقای بشیرتاشی گرامی، اگر به شما گفته بشن که این روحانیت ما داشتیم کار خودمونو میکردیم، مردم ایران آمدن و طی قرنها امید بسته بودن به ما، آمدن ما رو حلوا حلوا کردن، از چپ گرفته تا راست گرفته تا حزب توده گرفته، جبهه ملی گرفته، چریک گرفته، مجاهد گرفته، ما رو حلوا حلوا کردن، شعر برای ما گفتن، نمی‌بخشید، تصویر ما رو در ماه دیدن و آوردن گذاشتن در جاهایی که کار ما نبود، و الان هم کم و بیش مردم ما رو میخوان. شما چه خواهید گفت؟ یعنی نه چه خواهید گفت؟ بله، اول از همین که روحانیت بخشی از قدرت بود پیش از دوران پهلوی، در دوران قاجار به خصوص، از زمان صفوی آرام آرام شروع شد، ولی در دوران قاجار به ویژه بعد از دوران فتلی شاه، در اواخر دوران فتلی شاه شروع شد. خب در زمان ناصرالدین شاه، اواخر ناصرالدین شاه دیگه به اوجش رسید تا انقلاب مشروطه.
دادگستری دست اینها بود. اصلا ما دادگستری که نداشتیم، همون احکام برحال این دادگاه های شرعی که این روحانیون یا آخوندها اون موقع اداره میکردن، اینها اسناد، سازمان ثبت اسناد رسمی که وجود نداشت، اینها بودن که بنچاق می‌نوشتن، یه زمین رو به 10 نفر میفروختن یا بنچاق واسه 10 نفر صادر میکردند و کارهای برحال در فساد بسیار اینها درگیر بودند. آموزش و پرورش که اینها نبود و دست اینها بود، مکتب خانه ها و اینها بخشی از قدرت بودند و حتی بعضی مواقع نخست وزیر رو تکفیر میکردند، زمو سپه سالار رو تکفیر کردند که نخست وزیر بود، مجبور شد کشور رو ترک بکنه، ناصرالدین شاه مجبور شد برکنارش بکنه. اینها قدرت بسیار زیادی داشتند در دوران قاجار و بخش مهمی از قدرت واقعا دست اینها بود. در دوران پهلوی خب از زمان انقلاب مشروطه بالاخره یک گفتمانی شروع شد برای اینکه اینها رو به کنار بگذارن، چون بدون کنار زدن روحانیت از قدرت امکان به حال پیشرفت ایران نیست. در دوران رضا شاه اینها به صورت جدی از بسیاری از صحنه های عمومی مثل آموزش و پرورش و دادگستری و جای دیگه کنار زده شدند، ولی بخشی از اینها همچنان ادعای شرکت برحال اینکه قدرت باید در دست اینها باشه و احکام باید اسلامی باشه رو داشتن. متاسفانه در انقلاب 57 ظاهرا هیچ کدوم از اون گروه های سیاسی که نام بردید روشن فکران تاریخ ایران رو خوب نشناخته بود، تاریخ روسیه رو بعضا خیلی بهتر از تاریخ انقلاب مشروطه می‌دونستن و برای همین اینها رو به عنوان قهرمانان ضد امپریالیسم یا هر چیز دیگه، قهرمانان ملی آوردند و به قول شما حلوا حلوا کردند و اینها تا به قدرت رسیدن بقیه رو حذف کردن. من فکر میکنم ایرانیان همجوری که در شعارهای دیماه و دیمه 96 و آبان 98 گفتند، یکی از محورهای اصلی این گفتمان جدید کنار زدن روحانیت از قدرت و جدای دین از دولت هستش. این تنها راه نجات ایران از وضعیت بسیار فلاکتبار کنونیه. خانم شیرالی، حکومت جمهوری اسلامی تبلیغ میکنه اگر ما بریم، حتی در خارج بلندگوهای حکومت این تبلیغ میکنه که اگر این حکومت بره، که البته کمرنگ شده، بی اثر شده، ایران تبدیل به سوریه خواهد شد که قطعا نخواهد شد. و از طرف دیگه مخالفین هم حتی میگن که ما اپوزیسیون متحد نیست، مخالفان متحد نیست، این نیست، اون نیست. آیا جامعه‌ای مثل جامعه ایران توان این رو نداره که خودش یک نیروی جایگزین برای این حکومت به وجود بیاره، مثل خیلی کشورهای دیگه، مثل تونس گرفته تا همین عراق گرفته تا جاهای دیگه، خودش آدم‌های رو به وجود بیاره، از همین انسان‌های عادی فعالی که در داخل هستن، از همین آقای منوچهر بختیاری بفرمایید بگیرید تا علی خردگرا تا مریم سامقانی و انسان هایی که ما دیدیم تحولات در جای دیگه بوده. چون این نیست، امکانش وجود نداره. ببینید، ما یکی از با فرهنگ ترین کشورهای منطقه هستیم، یعنی تنها کشور منطقه هستیم که یک به قول یک ملت به معنای واقعی کلمه هستیم، اونم از سالهای از هزاران سال پیش. یعنی واژه ناسیون برای ملت ایران تنها کشوری تو منطقه است که واقعا صدق میکنه، برای اینکه بقیه همه کشورهای جدید و تأسیس هستن. ایران تنها کشوریه که ملته. از نظر فرهنگی، از نگاه فرهنگی هم اگر بخوایم نگاه بکنیم، ما واقعا قشر تحصیل کرده خیلی خیلی مهمی تو خود ایران داریم، افراد بسیار بسیار کارآمد در خود ایران داریم، یه چیزی حدود 8-9 میلیون ایرانی هم در خارج از کشور داریم که در هر کشوری که هستن از نظر سطح سواد و مدرک و معلومات و موقعیت اجتماعی از متوسط افراد خود اون کشورها به مراتب بالاتر هستن. یعنی اگر اینکه فردا این بیکفایتان جمهوری اسلامی جا رو خالی بکنن، جایگزینی اینها نه تنها کاری نداره، بلکه به سرعت در یک فاصله زمانی بسیار کم کشور رو میشه دوباره آباد کرد. از نظر کادر علمی، کادر فرهنگی، تکنوکرات، هیچ یک از اینها رو ملت ایران کم نداره.
مشکل فرد نیست، مشکل جایگزینی افراد نیست. مشکل اینه که 41 سال جمهوری اسلامی کاملا ساختارهای انسانی، اجتماعی، سیاسی ایران رو تخریب کرده. مشکل مردم، این مشکل کشور ما امروز این نیست که ما آدم فرهیخته نداریم، یا اینکه مثلا فرض بگیرید میگن که ما چرا رهبر اپوزیسیون نداریم، ما افرادی داریم که میتونن 10 تا انقلاب رو رهبری بکنن. مسئله فرد نیست، مسئله کمبود انسانی نیست، مسئله اینه که 41 سال جمهوری اسلامی اعتماد مردم رو تخریب کرده. مردم حتی به برادر خودشون اعتماد نمی کنن، به چشم خودشون اعتماد نمی کنن. همین آقای منوچهر بختیاری، فامیل من و شما، تا دیروز که نگرفته بودنش یه عده روی توییتر میگفتن این از خودشونه، وگرنه چرا نگرفتنش. و امروزه که دیگه دهنا بسته شد برای اینکه گرفتنش. شما ببینید بی‌اعتمادی تا اونجاست که این فرد که پسر عزیز ارشدش رو از دست داده، یه عده به خودشون اجازه میدن بهش شک بکنن، و اون کسانی که بهش شک میکردن باور کنید که سایبری نبودن. باور کنید که واقعا این بی‌اعتمادی در بین ملت ایران رخنه پیدا کرده، تا حدی که ما واقعا اصلا غیر قابل تصوره که مردم به هیچ چیز دیگه اعتماد ندارن، به هیچ کس دیگه اعتقاد ندارن، همه رو زیر سوال میبرن، به همه شک میکنن، و حق دارن به خاطر اینکه 41 ساله بهشون خیانت شده. ما با یک مردم استبداد زده، خیانت دیده در مقابل هستیم، و اینه که مسئله رو مشکل میکنه، وگرنه مشکل نبودن کادر اداری یا کادر سیاسی نیست. و تفسیر شما رو، نگاه شما رو به این موضوع آقای بشیرتاش عزیز، اینکه جامعه ایرانی، مردم ایران، ملت ایران، مجموعه اقوام ایرانی که رنگین کمان ملت ایران رو تشکیل میدن، آیا توان اینو نداره نیروی جایگزین تولید کنن برای جایگزینی این نظام؟ بله، خانم شیرالی بسیار خوب بیان کرد و من با این قسمت از صحبتاشون به طور کامل موافق هستم. در تکمیل حرف ایشون باید بگم که اصولا جمهوری اسلامی از ابتدا تلاش کرد هر گونه تشکلی رو در درون ایران از نطفه، در نطفه خفه بکنه، یعنی اجازه نمیده که هیچ گونه تشکلی در داخل ایران شکل بگیره. شما اگر به انقلاب تونس نگاه بکنید، سندیکا، جامعه مدنی اونجا برحال خیلی گسترده بود، سندیکای کارگری اونها با اون جمعیت کوچیکش بالای 1,000,000 نفر عضو داشت و اینها حضور داشتن در صحنه هم مطالبات صنفی و هم صحنه سیاسی. احزاب مختلف وجود داشت. در جمهوری اسلامی نه تنها کوچکترین تشکلی اگه بخواد شکل بگیره رو سرکوب میکنن، بلکه حتی اگر فردی هم بخواد احساس خطر بکنن ازش سرکوب میکنن، یا حتی ممکنه حذف بکنن. یعنی جمهوری، مردم ایران در برابر یک حکومتی هستن که به شدت سعی میکنه هر گونه تشکلی رو از بین ببره. ولی مردم ایران بارها نشون دادن بدون اینکه حالا حتما یک رهبری مشخصی هم باشه، جنبش هایی رو انجام دادن، مثل دی ماه، مثل آبان ماه، یا مثل همین طوفان توییتری که بیش از 5,000,000 نفر آمدن و این هشتگ اعدام نکنید رو دادن. و من فکر میکنم، من امیدوار هستم که به زودی همین مردمی که احتیاج نیست حتما حالا از ابتدا یک رهبری رو برحال بخوایم تعیین کنیم، در طی مبارزه خود این رهبر یا رهبران که تعدادشون هم برحال کم نیست، کسایی که در داخل کشور هستن یا کسانی که در خارج کشور، مردم ایران اعزن به برخی افراد ممکنه برحال اعتماد داشته باشن، اینها به نظر من به صورت جمعی میتونن اون خلای رهبری رو پر بکنن. خانم شیرالی گرامی، حکومت ایران برای ادامه خودش در داخل به سرکوب ابزار قدرتمندشه به تعبیر خود حکومت، و در خارج هم سپردن و بخشیدن و باج دادن به این و اون، از جمله به روسیه و چین، این روزها که مسئله چین هست. تفسیر شما رو میشنویم، این واقعا یه توسعه روابط اقتصادی هست یا اینکه سرسپردگی و واگذاری قلمرو ایران به چین؟
نه یعنی واقعا باید خیلی خیلی ساده بود یا اصلا جریانهای سیاسی اجتماعی ایران رو دنبال نکرد یا واقعا از کره ماه اومد و نشستید چی میشه که این همچین خیالی رو داشت که همچین وهمی رو داشت که ایران جمهوری اسلامی قادره که یک قرارداد درست حسابی برای مملکت امضا بکنه. اصلا همچین چیزی امکان نداره. حالا چه موافقش باشید چه مخالفش اصلا براش امکان پذیر نیست. به خاطر اینکه جمهوری اسلامی در شرایط ضعف بسیار شدید در صحنه بین المللی قرار داره. تحریم ها به شدت ضعیفش کردن، الان کاملا ایزوله شده، کاملا از حتی اتحادیه اروپا دیگه از جمهوری اسلامی حمایت نخواهد کرد. چرا؟ به خاطر اینکه کاری رو که الان اینها دارن میکنن به ضرر اتحادیه اروپا هم هست. اینجور پای چین رو باز کردن در ایران و ایران رو الان با این قرارداد، حالا واقعا ما نمیدونیم چی پشت این قرار داده، واقعا نمیدونیم اینها دارن چی کار میکنن، ولی با شناختی که از جمهوری اسلامی داریم میتونیم بهشون اعتماد بکنیم که دارن واقعا کار وحشتناک رو انجام میدن. با شناختی که ازشون داریم، نه غیر از این کار دیگه ای نمیتونن بکنن. یه عده به من انتقاد کردن، از دوستان به من گفتن که شما که هنوز متن قرارداد رو نمیدونید چیه. نه، متن قرارداد من نمیدونم چیه. این چی هم که رو انترنت هست هیچی توش نیست، در واقع خالیه. ولی جمهوری اسلامی رو میشناسم و میدونم که وقتی که یک حکومتی، حالا نه فقط جمهوری اسلامی، وقتی یک حکومتی در شرایط ضعف بین المللی قرار دارد به غیر از باج دادن کار دیگه ای نمیتونه بکنه. و اینها رو میشناسم که اینها یک عمر 41 ساله دارن باج میدن به جامعه بین الملل. اینها اروپایی ها رو ثروتمند کردن. الان اگر جمهوری اسلامی سقوط بکنه بسیاری از بانک های اروپایی سقوط خواهد کرد، بس که اینها پول مملکت رو دزدیدن و گذاشتن تو این بانک ها. ولی الان امروز به جایی رسیدن که دیگه به اون مزدوران هشت شعبی و به مزدوران حزب الله لبنانشون دیگه ندارن پول بدن. فردا اگر مردم بریزن تو خیابون دیگه کدوم ها رو میخوان بیارن که مردم رو بکشن؟ در نتیجه تنها راهی که براشون مونده اینه که بیان جنوب کشور رو به چینی ها اهدا بکنن و در طبق اخلاص بگذارن و به اونها بدن تا بلکه سربازهای چینی بیان ملت رو بکشن. حسابشون هم درسته، به خاطر اینکه چینی ها یه نفر دو نفر که نیستن، 1,500,000,000 چینی در روی کره زمین وجود داره. کافیه 1,000,000 نفرشون رو بردارن بیارن ایران و مسلح بکنن، دونه دونه ایرانی ها رو خواهند کشت. بعدش هم که میدونیم اینا همه چی میخورن. حالا من واقعا انقدر از اینها میترسم، اینا که از خفاش و پانگولن و همه چی میخورن، اینا ماهارم خواهند خورد و قدرت اینم دارن. یعنی اینو من فقط به شما بگم، اگر این شایعه ای که روی این قرارداد هست یک در میلیون واقعیت داشته باشه و اگر این قرارداد امضا بشه، واقعا نهایت آخر ایرانه. یعنی ایران از صحنه روزگار پاک میشه. و من متعجبم از این که یه عده خوشبینن. آخه چطور ممکنه خوشبین بود؟ کی میتونه به جمهوری اسلامی خوشبین باشه که قراردادی که به نفع این ملت باشه امضا کنه؟ جمهوری اسلامی الان در پای دیوار قرار گرفته، الان در ضعف مطلقه. تنها راهی که براش مونده اینه که مملکت رو حراج کنه. و شما فکر میکنید که اینا یک سر سوزن عرق ملی دارن که بخوان از مملکت حمایت بکنن، از پاک ایران حمایت بکنن و نخوان از دستش بدن؟ اینها تا وجب آخر خاک ایران رو خواهند فروخت. و به خاطر همینه که باید ترسید. جمهوری اسلامی با این قراردادهایی که با چین و روسیه داره میبنده، داره فاتحه مملکت رو میخونه، داره رسما. اینا هم آخوندم فاتحه خونی کارشونه. نگاه و تفسیر شما رو میشنم آقای بشیرتاشد. بله، اول از همه اینکه اینها این توافقنامه ها رو منتشر نمی کنند بسیار بسیار برحال درس. ببینید موقعی که شما کشورهای غربی رو نگاه میکنید، موقعی که یه سری توافقاتی میخواد انجام بشه، اولین کاری که میکنن اینو انتشار میدن و گروه های سیاسی اپوزیسیون، مردم، رسانه ها اون رو در دسترس دارن و در موردش صحبت میکنن. این که اینها همین توافقنامه رو حاضر نیستن منتشر بکنن، از چه میترسن؟ طبیعتا از افکار عمومی مردم ایران میترسن. حالا یک سری افراد هم اگر بگن که خب هنوز به طور کامل منتشر نشده و ما دقیقا نمیدونیم چه چیزایی هست توش، ولی خب
چیزهایی که درز شد آمده بود، گفته بودن که چین به چین 30% تخفیف میدن در مورد فروش نفت و به جاش کالا از چین وارد میکنن، یا پولش رو از طریق نه از با دلار و یورو بلکه با یوان واحد پول چین میگیرن. خب ببینید این چیزی که همین الان هم داره انجام میشه، حالا تو توافق بعدی چه باشه که معلوم نیست. الان خود آقای ظریف گفت ما بیش از 30% تخفیف داریم میدیم برای فروش نفت، یعنی دارن این کار رو انجام میدن. پولای ایران در چین، این پول که ایران نفت میفروشه به یورو و دلار داده نمیشه، یا کالا داده میشه یا به واحد پول چین در خود چین بلوکه میشه که اونم در آینده مثلا ایران بتونه ازش کالا بگیره. یعنی در عمل الان ما یک همچین شرایطی داریم. جمهوری اسلامی اگر این قرارداد، این توافقنامه رو داره با چین امضا میکنه، برای اینه که همون جوری که سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی گفت، برای اینکه جلوی قلدری آمریکا به اصطلاح بیسته. یعنی هدفشون از این توافقنامه که در موضع کاملا ضعف دارن انجام میدن این است که بتونند با تکیه بر چین، با دادن امتیازات به چین، جلوی آمریکا برحال بهتر بتونن بیستن. چرا جلوی آمریکا بیستن؟ چون توی ایدئولوژیشون هست. ولی امتیازاتی که دارن به چین میدن در تاریخ ایران بی سابقه بوده، حتی با قرارداد 1919 وثوق الدوله هم واقعا قابل مقایسه نیستش. بله با جمعه حرف معروف وثوق الدوله که میگفتش که من هدفم این بود که ایران عقب مونده رو ببندم به ترک انگلستان، در حالی که این وضعیتی سالمون حرف وثوق الدوله چند اندازه با نیت خیر بود یا نبود بحث دیگه است. در حال امیدواریم یک وجب از خاک ایران به کسی واگذار نشه، به هیچ کشور و هیچ قدرتی که عملا در جمهوری اسلامی متاسفانه چنین هست و بیش از یک وجب و وجب. سپاس بسیار داریم از شما آقای سعید بشیرتاش، دکتر سعید بشیرتاش در بلژیک بروکسل، و بینندگان عزیز که قطعا برنامه دیدنی چالش رو حتما در یک شنبه شب ها دنبال خواهند کرد. و سپاسگزار هستیم خانم مهناز شیرالی گرامی در پاریس، و به امید دیدار در شماره های آینده میهمانان گرامی امشب تفسیر خبر. بینندگان گرامی، همراه شما هر کجا که هستید به تهران میریم و یکی از شهروندان گرامی ایران با ما خواهند بود تا لحظاتی دیگه. و این رو هم بگم در خلال برنامه ما دوچار اشکال فنی شدیم، اینه که میکروفون و گوشی ها عوض شد. تا هید وقتی برنامه خود شماست تا لحظاتی دیگه با من و شما هستن. مهدی عزیز از تهران، سلام به شما. درود بر شما آقای چالنگی و خدمت مردم عزیز ایران هم درود میفرستم، در خدمتتون هستم بابا. واقعا چه خبر در تهران مهدی عزیز؟ از شما میشنم اینطور که حکومت میگه همه راضی خوشحال هستن، یا واقعیت چیز دیگه ای هست در این ایام کرونا؟ این همه ای که حکومت میگه آقای چالنگی مربوط به خودشون میشه، اصلا مردم رو که به حساب نمیارن. مردم به عنوان برده و به قول یارو گفتنی یه نیروی محرکه چرخ اقتصاد اینها، والا برای این ارزش نداره. این همه ای که میگن منظورشون خودشونه، والا مردم اصلا به نون شب محتاجن. اوضاع اقتصادی به قدری خرابه که اصلا واویلاست. من نمیدونم چجوری براتون توضیح بدم. روز به روز اجناس سر گرفتن میشه و واقعا قدرت خرید از بین رفته. خب بله این دلار که گرون شده اثری داشته روی سفره مردم بلافاصله یا نه؟ مسلما همینطوره. نگاه کنید بازاریا چون اکثرشون خودشون سپاهی ها هستن، موقعی که قیمت دلار میره بالا میبینی اجناسی که از گذشته خریده بودن و با قیمت دلار جدید میفروشن. یعنی به محض اینکه قیمت دلار میره بالا تماس میگیرن آقا دلارنده به قیمت روز دلار و همدارن اجناسشون رو میفروشن. ولی مثلا اگه اون دلار قیمتش بیاد پایین دیگه اون قیمت که بر نمیگرده، میگن آقا مثلا ما خرید قبلیمون با دلار 24 تومن بوده مثلا. اینم یه ترفندیه که یاد گرفتن جیب مردم خالی بود. متاسفانه بالا رفتن قیمت ارز در جات به کوچیک‌تر شدن سفره مردم تاثیرشو میذاره.
خب وقت گفته میشه که بدنه مثلا حکومت رئیس بدنه سپاه پاسداران و ردهای پایین سربازان سپاه پاسداران و بقیه اینا وضع چندان خوبی نداره. اینو تو چند اندازه شما شاهد هستین یا صحبتشن؟ بله بله مثلا همینطوره، اکثرا اون ردهای پایین فکر کنم دیگه نهایت 3-4 میلیون تومان حقوق بگیرن، الان دیگه 3-4 میلیون تومان فقط خرج کردن شکمه. مثلا به قدری اوضاع اقتصادی خرابه، من نمیدونم اونا چجوری دارن باز به این حکومت ظالم خدمت میکنن. بعد میگن که همشون هم میگن ما منتظریم که مردم بلند بشن بعد ما تازه بیان پشت مردم. خب چرا اینا اول نمیان نسی حرکتی انجام بدن که مردم دلگرم بشن؟ اینا سرشون توی تغییر رژیم جمهوری اسلامی بیشتر از مردم عادیه، چون برای این حکومت، برای اینکه بقای این حکومت اینا فعالیت کردن. به نظر من اینا باید خودشون بیشتر از مردم عادی بها بذارن برای آزادی ایران، اگر میخوان که فردای آزادی ایران جایی داشته باشن. خب اینطور که میگن مردم اول بلندشن، یعنی پس به نظر میرسه که اگه جنبش دیگه باشه مثل آبان ما دیگه کمتر اینا شرکت خواهند کرد در سرکوب، اگه حرفشون راست باشه نیست؟ مسلما همینطوره، ولی خب بالاخره یه جایی هم مردم چششون به ایناست، چون اسلحه دستن مردم که چریک نیستن، مردم که آموزش دیده نیستن. اینا میان مثلا چهره هاشون رو شبیه اکوان دیو درست میکنن توی سرکوب، خب مردم میبینن میترسن، خب مردم چه میتونن بکنن؟ ولی خب مردم هم ببخشید اینو من میگم، مردم هم قدرت خودشونو دست کم میگیرن. بعد از قدرت خداوند بالاترین قدرت، قدرت اتحاد مردمه. همین نیروی سرکوب شما اگه نگاه بکنین توی اعتراضات مثلا 100 نفری که جا جمع میشن، خب در نظر بگیریم اینا با آموزشی که دیدن هر کدوم 4 نفرم حریف باشن، نهایت 400 نفر باشن. ولی مردم که متحد باشن، هزاران نفر بیان بیرون و هوشمندانه با برنامه‌ریزی بخوان اعتراضات بدن، مسلما این نیروی سرکوبگرم حریف مردم نخواهند بود. کم کم من برمیگردم به سمت مردم. خب همون از روزای اول که سرکوب کردن جامعه خاموش نشده، بین نرفتم چون ادامه داره. پویا بختیاری رو کشتن، پدرش هست، بقیه رو کشتن، کسانشون هست، اینا نیست؟ بله درست میفهمم، این هم اشتباهیه که اینا میکنن. فکر میکنم با مردم، مردم خاموش میشن. تا زمانی که یک شهروند عزیزش کشته نشده ممکنه بتونه وضعیت اقتصادی رو تحمل کنه، با حکومت کنار بیاد. ولی زمانی که یک عزیزش کشته میشه، مسلما یک مخالف جدی حکومت خواهد شد و هر روز روز به روز مخالفان جدی حکومت توی جامعه داره بیشتر میشه، چون از هر خانواده‌ای دارن کشته میگیرن اینا به هر نحوی. اصلا خوبه. بله جامعه چطور حساسیتی نسبت به کسانی که در زندان هستن، مثل علی خردگرا، مریم سامخانی، مثل روبودن و بازداشت منوچهر بختیاری، مثل حکم اعدامی که صادر کردن برای 3 جوان نازنین ایرانی، محمد رجبی، سعید تمجیدی، امیرحسین مرادی، آیا جامعه حساسیتی داره؟ مورد توجهش هست این اقدامات یا گرفتار روزمره خودش؟ سوای این روزمرگی ها که برای اتفاق افتاده، این اخیراً مسائل خیلی برای مردم جدی شده. الان توی مجازی که نگاه میکنین، من شنیدم که دیروز طوفان توییتری بوده که نه به اعدام بوده توی توییتر، که ایرانی ها برداشتن ترندش رو اول شده. من مسلمه که این مردم ایران دارن کم کم از اون روزمرگی در میان و میدونن که اگه این عزیزان اعدام بشن فردا میان سراغ ما. یعنی یه چیزیه که آسیاب به نوبت، اینجوری نیستش که ما بشینیم الان بگیم خب الان به ما کاری ندارن، این عزیزان رو اعدام بکنن، فردا سر یه مشکلی دیگه یا هواپیما میزنن یه عزیزی از ما میکشن، یه جای اعتراض میکنن ما رو ورمیدارن میبرن در به نیستمون میکنن. الان جایی به این نتیجه رسیده که باید جلوی این وضعیت رو گرفت، بلا خودشون هم کم کم قربانی این حکومت میشن. خب همین طوفان توییتری که شما اشاره کردین، این خودش یه همبستگی ملی نیست؟ یعنی همبستگی ملی داره کم کم میون ایرانی‌ها شکل میگیره، بدون اینکه به عقاید سیاسی یا روش سیاسی همدیگه بپرن یا مشکل داشته باشن؟ اینو نمیبینید یا دیده نمیشه در جامعه به نظر شما؟ مسلما همینه که شما میفرمایید. یه نمونه بارزم مثل همین اسفند ماه بود، یعنی اینی که مردم رأی دادن، گفتن که توی انتخابات شرکت نمی‌کنیم و نه بالای 90% هم شرکت نکردن، هم مثل همین بود. فقط این کرونا بعدش اومد یه مقدار مردم از آب و تاب انداخت. الان دوباره مردم این آتش زیر خاکستر دارن بلند میشن و اتحاد خودشون رو دارن پیدا میکنن. و همین همبستگی ها، همین اتحاد ها، همه اینها نمیتونه یک
رهبری از درون خودش هم به وجود بیاره به نظر شما؟ آقای چلانی، نظر من مسلما رهبر میتونه پیدا بکنه. بله، بلا آقای منوچهر بختیاری خودشون یعنی مثل یه رهبر هستن، ولی به نظر من یه رهبری که حالت کاریزماتیک داشته باشن و اکثریت جامعه بهش اعتقاد داشته باشن، مخصوصا که خارج از کشور باشه که حکومت نتونه اینا رو بگیره زندانی بکنه، صداشون دیگه به مردم نرسه. من خودم به شخص شاهزاده رضا پهلوی نمیخوام تبلیغ بکنم، شاهزاده رضا پهلوی به عنوان اون پشتوانه پدری که داره، به عنوان اون شخصیت کاریزماتیک خودشون دارن و یه وزنه حساب میشن توی اپوزیسیون، حداقل میتونن به عنوان رهبری که دوران گذار رو طی بکنه برای ایران انتخاب بشن. ایشون بیان رهبری رو چیز بکنن، بعد مردمم که از داخل رهبران میدانی زیر نظر ایشون بیان حکومت رو عوض بکنن، ایشون رهبر دوران گذار باشن تا برسیم به یک رفراندومی که مردم خودشون حکومتشون رو رهبرشون رو انتخاب بکنن، چه حکومتی باشه و چه زمام عمومی دستشون بگیرن. اما شما چه آینده‌ای می‌خواید؟ به عنوان یک جوان ایرانی دلیت. من به عنوان یک جوان ایرانی یک کشوری میخوام که رفاه هم تأمین بکنه. یعنی ما یه کاری اگه میخوایم بریم سر کاری، یک امنیت شغلی داشته باشیم، یک امنیت جانی، امنیت مالی داشته باشیم، بدونیم این کار رو داریم میکنیم، بالاخره در آینده میشه یه پیشرفتی کرد، نه اینکه درجا بزنیم و به خاطر روزمرگی و شکم سیر کردن مردم. الان مردم فقط دریافتی که دارن برای اینه که شکمشون رو سیر بکنن، حداقل اینه که رفاه باشه، در کنارش آزادی هم به وجود میاد، حجاب آزادم به وجود میاد، تمام دین و مذاهب هم من میکنم در کنارش اگه رفاه تامین بشه اونها هم همشون به آزادی میرسن و همه به خواستشون میرسن کم کم. مهمترین چیز به نظر من وضعیت اقتصادیه، رفاه اقتصادی مردم تامین باشه، این تامین بشه بقیه چیزا هم به نظر من به خودی خود حل میشه. آرزوی شریف، آرزوی امکان پذیر برای ایران، مردم ایران، نسل جوان ایران و نسل‌های آینده ایران. سپاس بسیار از شما. ممنونم آقای چلنگی از اینکه وقتتون رو به من دادید. وقت برنامه وقت جوانانی مانند شما و همه جوانان ایران هست، همه کسانی که خواستار ایرانی سربلند هستند، ایرانی شایسته برای مردم ایران و نسل‌های آینده ایران. تفسیر خبر تریبونی است در اختیار شما عزیزان. با سپاسی دوباره. بینندگان عزیز، هر پیامی که دارید برای ما بگذارید در برنامه دوشنبه شب بازتاب داده خواهد شد. به اینستاگرام تفسیر خبر مراجعه کنید، لینک های برنامه رو اونجا میبینید و خبرهای دیگری در اینستاگرام تفسیر خبر. به پایان برنامه رسیدیم. به اتفاق امین عزیز تهیه کننده برنامه و علی گرامی کارگردان فنی برنامه برای شما روزگار خوشی رو آرزو میکنیم، با امید به چنین روزگاری با برآمدن آفتاب. از فراز البرز، سهند و سبلان آسماری، کوساران دنادراک، الوندکو، زگرس، تفتان، بینالو، درفک و شیرکو و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد. ایران هرگز نخواهد بود.